سلام بچه ها، این قسمت دوم از آموزش بازی مسابقه‌ای توی پایتونه. ازتون خواهش میکنم که اگر قسمت قبلی رو ندیدین حتما تماشا کنید، لایک و سابسکرایب کنید و بریم ببینیم که این بازی چجوری بودی که ما شروعش کردیم. توی این بازی ما این فضا رو داریم، 4 تا شرکت کننده، خط پایان، نوشته و تایتل. خب ما تا قسمت قبلی اون فضا رو درست کردیم، حالا میخوایم بریم سراغ ساخت خط پایان. خب بچه من اینجا چیکار کردم؟ یک متغیر ساختم که براش دوباره ویدیو داریم. اگر نمیدونید ویدیو چیه اگر نمیدونید که متغیر چیه حتما ویدیو رو ببینید که داخلش عدد 20 رو گذاشتیم. حالا در نهایت میخوایم از این عدد 20 جاهای مختلف استفاده کنیم. تو یک متغیر ذخیره کردیم. حالا بعدا میبینید که چرا. شیپ اون ترتل رو روی اسکوئر گذاشتم و رنگش رو سفید فعلا انتخاب کردم. البته که بهتره این رو بعدن داشته باشن، چون ما تو خط پایان هم مشکی داریم هم سفید. به نظرم اینو جداگانه تو قسمت سفید داشته باشیم. پاکش کردم فعلا. و خب شیپ خود ترتل میخوایم اسکوئر بشه، نمیخوایم فلشه باشه. چرا؟ دلیلش چیه؟ بچه ما توی کشیدن خط پایان نمیایم مربع بکشیم، از خود ترتل قراره چاپ کنیم، مهر بزنیم. ما وقتی که یه مهر مربع شکل داریم و میزنیم توی استمپ و روی کاغذ میزنیم، اون مربع بدون اینکه ما دستمون رو بالا پایین چپ راست کنیم و بخوایم یه مربع واقعا بکشیم، کشیده میشه بدون تکون خوردن دست ما. بدون فوروارد و رایت و اینا ما میتونیم یک مربع بکشیم، به شرط اینکه بتونیم استمپ کنیم، چاپ کنیم، کپی بگیریم. ما الان میخوایم ترتلمون رو مربع کنیم، بعد ازش استمپ بگیریم به همین راحتی. پس من شکل مربع رو براش انتخاب کردم، قلم رو بالا گرفتم. حالا میرم شروع میکنم به کشیدن مربع های سفید خط پایان. خب بچه من اومدم گفتم که این استمپ زدن رو این مربع های سفید رو 10 بار تکرار کنه. شما حتما هر عددی توی این بازی دیدین، اگر سوال شد چرا اینطوریه، تغییرش بدین خیلی راحت و بدون ترس و ببینید که چه تأثیری داره. حالا من بعد از اینکه گفتم که 10 بار تکرار کن، سوال پیش میاد چی رو 10 بار تکرار کنه؟ اینه که اینجا نوشتم داخل حلقه فور و تکرار بشه. این که بره به این مکان ها و استمپ بزنه. بچه این مکان یک مکان ثابت نیست، هر بار داره تغییر میکنه. ایکسش ثابته چون که گپ سایز یک عدد ثابت 20 و تغییر نمیکنه. 250 که 250 و بعد از اون ایگرگش باید هر بار متناسب با آی تغییر کنه. یک فرمول ریاضی خیلی ساده است، میگم میتونید تغییر بدید و تاثیرش رو ببینید. من الان این رو ران میکنم و خب کشیده نشد، ببینم دلیلش چیه. بچه یادتونه که من رنگ سفید رو پاک کردم و اینجا یادم رفت که دوباره بذارمش. پس اینجا باید رنگ رو دوباره مشخص کنم که رنگ زمینه نباشه. تنها ایرادش الان اینه فکر میکنم. بله درست شد. خب من الان چند تا مربع سفید دارم که به ترتیب کشیده شد از بالا تا پایین، به خاطر اینکه آی هر بار تغییر میکنه توی حلقه فور. یک بار 0، 1، 2 تا 10 قراره که بره تا البته تا 9 تکرار میشه. هر بار اینجا یک عدد دارم. پس وقتی که ضرب گپ سایز و عدد 2 میشه داره ایگرگ من رو تغییر میده. حالا من همین رو باید تکرار کنم تا یک ردیف دیگر مربع سفید داشته باشم. برای اینکه ما بتونیم این دو تا ستون مربع رو داشته باشیم باید حتما این ستون بره راست‌تر. برای اینکه خیلی دیگه به انتهای صفحه نزدیک نشیم، من اینجا ایکسش رو
گپ سایزش رو برمیدارم، اینجا رو میذارم بمونه. حالا اینجا بهتر میشه، این ستون مربع سفید راست‌تر میره، اما برای ایگرگش حتما باید بالاتر قرار بگیره. من یه لحظه اینجا رو میخوام هشتگ کنم تا یه چیزی رو بهتون نشون بدم. ما در واقع میخوایم ستون بعدی سفید برعکس این باشه، مثل صفحه شطرنج، یعنی اولین سفید اینجا تشکیل بشه. پس بعد ایگرگی که داره یکم بزرگتر باشه. من برای ایگرگ این قسمت میتونم اینطوری بنویسم 190 منهای این عدد بشه و خب ببینیم نتیجه چیه. ببینید که خیلی قشنگ به صورت یکی در میون ما اینجا سفید داریم و تنها کاری که باید بکنیم اینه که جاهایی که خالیه با ترتل مشکی استمپ بزنیم. دوباره من باید اینجا x رو 250 بذارم چون توی ستون اولی و تنها تفاوت دوباره باید توی ایگرگ باشه. اینجا ایگرگ برعکس ستون قبلیه، یعنی اینجا رو باید 190 بذارم تا بالاتر باشه. و حالا ران کنم یه لحظه اینجا رو ببینیم. این ستون مشکی میده چقدر قشنگ اینجا گذاشته شد. حالا برای اینکه این قسمت رو پر کنم، ببینید ایگرگ اولین ترتل مشکی برابر با ایگرگ اولین ترتل سفید که در واقع چند بود؟ 170 منهای اینجا، 170 منهای آیه ضرب در گپ سایز ضرب در 2. پس من این رو که پیست میکنم اینجا همون 170 رو مینویسم و ایکسش هم که باید حتما به علاوه گپ سایز بشه تا به سمت راست بره. ببینیم چطور شد. این هم از صفحه بازی ما که خیلی قشنگ شد. تونستیم با استفاده از ترتل این رو انجام بدیم. توی قسمت بعدی میخوایم ترتل هامون رو بیاریم به سمت جلو حرکتشون بدیم و بازیم رو به اتمام برسونیم. حتما اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید، پیج من رو سابسکرایب کنید و منتظر ویدیوهای بعدی باشین. خداحافظ.